سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین. سرگذشت امروز از طرف دوست عزیزمون پریا جون برامون فرستاده شده. پریا میگن من درس بزرگی از زندگی پدر و مادرم گرفتم. اتفاقای زیادی تو زندگی پدر و مادرم افتاده که برام خیلی ارزشمنده و چیزای زیادی از زندگیشون یاد گرفتم که خواستم اینجا برای دوستان عزیز به اشتراک بگذارم. من فرزند سوم خانواده هستم. یه خواهر و یه برادر از خودم بزرگتر دارم. وضع مالی ما نمیشه گفت خیلی عالی بود، ولی خب در حدی بود که ما به راحتی هرچی نیاز داشتیم رو فراهم کنیم. پدرم کارمند و مادرم خیاط بود. مادرم از اون خیاطای زبردست و ماهری بود که گاهی اوقات فقط با یه نگاه به اندام شخص لباسشو میدوخت. انقدر را به الگو و اندازه اکتفا نمی کرد. برادر بزرگ من با ما ناتنی بود. از مادر جدا بودن. من میخوام از زمانی براتون تعریف کنم که پدرم حسام ازدواج کرد. حسام با خانمی ازدواج کرد به اسم مهناز که خیلی خانم خوشگل و خوش‌هیکلی بود که حسام خیلی دوستش داشت و عاشقش بود. وقتی که با هم ازدواج میکنن خیلی زود مهناز باردار میشه و چند ماه بعد صاحب یه پسر میشن. مهناز خیلی کسی رو نداشته، فقط یه برادر داشته که اونم ناتنی بوده. رابطه خوبی هم با هم نداشتن. یه پدر و مادر سال خورده هم داشته. حسام پسر عمویی داشته به اسم صبحان که تقریبا با هم همسن و سال بودن. اون زمان صبحان میره تو بازار کار و مشغول به کار میشه. حسام برعکس چون به درس علاقه زیادی داشته میره سراغ درس. در آخرم صبحان دلال میشه و حسام کارمند. از نظر ظاهرم پدرم حسام یه مرد به شدت ساده پوش که موهای جلوی سرشم به شدت ریخته بود. قد متوسطی هم داشت و خیلی ساده و کم حرف، ولی فوق‌العاده مهربون و دلسوز. از اون طرف آقا صبحان پسرعموی پدرم یه قد و قواره مثل حسام با یه چهره معمولی، ولی از نظر پوشش خیلی به خودش میرسیده و تیپ و قیافه جدیدی داشته. موهای پرپشت و قشنگی هم داشته. پول دارم بوده و یه ماشین گرون قیمتم زیر پاش بوده. صبحان زمانی که پدر من ازدواج میکنه با خانمی رابطه برقرار میکنه که 15-16 سالی از خودش بزرگتر بوده. به خاطر همین وقتی که خانوادش متوجه این همه تفاوت میشن ناراحت میشن و طردش میکنن که چرا تو باید با چنین خانمی رابطه داشته باشی و چنین خانمی رو صیغه کنی. طوری شده بوده که هیچ کس تو فامیل باهاش رابطه برقرار نمی کرده. حسام وقتی شرایطش رو میبینه دلش به حال پسرعموش میسوزه که تنها و بیکس شده. به خاطر همین یه روز باهاش صحبت میکنه و بهش میگه ببین صبحان، من و خانومم هیچ مشکلی با تو و خانومت نداریم. هر وقت دلت خواست بیا خونه ما و اینطوری نباشه که غریب باشید و کسی رو نداشته باشید. صبحانم از حسام تشکر میکنه و با خوشحالی میره به خانومش میگه. از اون روز به بعد دیگه صبحان و حسام با هم رفت و آمد میکردن. حسام اهل دود سیگار و قلیون و حتی نوشیدنی نبوده، ولی صبحان اهل همه اینا بوده. هر هفته آخر هفته که می اومده خونه حسام کلی بساط قلیون و نوشیدنی و کباب با خودش می آورده. حسامم به خاطر اینکه صبحان راحت باشه و بهش خوش بگذره ازش ایراد نمی گرفته. گهگاهی هم یه پک به قلیون می زده، ولی کلن مخالف نوشیدنی بوده، ولی بازم ایرادی ازش نمی گرفته. یه مدت
که حدود 1 سالی بوده از زندگی مهناز میگذره، حسام احساس میکنه که مهناز داره یه جورایی ساز مخالف میزنه. سر هر مسئله‌ای باهاش جنگ و جدل داشته. حسام چون خیلی دوستش داشته همیشه کوتاه می اومده و چیزی نمی گفته. تا اینکه بازم یه مدت که میگذره حسام احساس میکنه که خانومش یه طورایی از صبحان خوشش اومده. صبحانم یه مدتی بوده که داشته تو رفت و آمداش زیاده روی میکرده. پدر من که اون اوایل از روی دلسوزی و مهربونی خواسته بوده با صبحان رفت و آمد کنه، گاهی اوقات قبل از اینکه متوجه یه چیزی بشه، یه زمانایی که قرار بوده با هم مسافرتی جایی برن، مهناز ازش خواهش میکرده که اجازه بده که باهاشون بره. چند باری هم پیش اومده بوده که وقتی حسام سر کار بوده و مرخصی نداشته، مهناز با صبحان و خانمش رفته بوده به سفر. گاهی اوقاتم به بهونه اینکه حجاب سرمه و هوا گرمه از حسام میخواسته که بی حجاب باشه، که بازم حسام به خاطر اینکه عاشقش بوده و نمیخواسته اذیت بشه قبول میکرده. حسام همیشه دل به دل مهناز میداده که راه بهونه هاشو ببنده. اون زمان که مهناز سر ناسازگاری و مخالفت برداشته بوده، چند ماهی بوده که باردار بوده و چند ماه بعدم پسرشون به دنیا میاد. تو این فاصله صبحانم با خانومش به مشکل خورده بوده و رابطهشون به هم خورده بوده. عمه من یه چند باری که اینا رو با هم میدیده به رفتار مهناز شک میکنه، ولی خب به حسام چیزی نمیگه. این در صورتی بوده که خود حسامم همون موقع به صبحان و مهناز شک کرده بوده، ولی خب چون دوستش داشته و عاشقش بوده به هیچ وجه دلش نمیخواسته همچین چیزی رو باور کنه. دائم به فکر این بوده که راه بهونه‌گیری‌های مهناز رو ببنده. یه مدت که از این جریانات میگذره، یه روز که پدرم یه کار اداری داشته و باید میرفته به یه شهرستان دیگه که یه زمینی داشتن با عمه شریک بودن و باید میرفته تا کاراشو انجام بده. اون روز عمه که از نبودن پدرم با خبر بوده که 2-3 روزی نیست، به خاطر شکی که به زنداداشش کرده بوده و از اون طرف یه امانتی هم دستش بوده که باید میبرده که بهش بده، مخصوصا میذاره تو همون 2-3 روزی که برادرش رفته بوده شهرستان و نبوده. میخواسته یه جوری سر از کار این زن در بیاره. اون روز عمه با شوهرش میره جلوی خونه برادرش و شوهر عمه پشت فرمون تو ماشین نشسته بوده که عمه تنهایی میره بالا که اون امانتی رو بده به زنداداشش. یه سر و گوشی هم اونجا آب بده. عمه که میره بالا، شوهرش تو ماشین منتظر عمه بوده که بیاد. همینطور که منتظر بوده و به ساختمون نگاه میکرده، چشمش میفته به بالکن خونه که میبینه یه مردی توی بالکن ایستاده. چون از قبلم با عمه در موردش حرفایی زده شده بود و شک داشتن به مهناز، دقیق تر نگاه میکنه که متوجه میشه بله این آقا صبحانه. چند دقیقه‌ای که میگذره و عمه برمیگرده، شوهرش جریان رو بهش میگه. عمم میگه من دیدم که مهناز خیلی سراسیمه بود و هل شده بود. وقتی در رو برا من باز کرد اصلا تعارفم نکرد. سریع امانتی رو ازم گرفت و یه تعارف سرسری کرد و من برگشتم اومدم. بعد عمه دوباره برمیگرده بالا و یه آبروریزی راه میندازه که همه همسایه ها متوجه میشن. پدر من که از سفر برمیگرده میبینه همه همسایه ها متوجه شدن. تازه اونجا بوده که با عمه جر و بحث میکنه که چرا آبروی منو بردی؟ چرا باید داد و بیداد میکردی
که همه همسایه ها متوجه بشن. بعد از اون میفهمن که پدر من خیلی وقته که از این جریان با خبره. ولی خب همچون خیلی مهناز و دوست داشته و نمیخواسته ازش جدا بشه، همین که دلش نمیخواسته همه از جریان با خبر بشن، چیزی نگفته بوده. فقط تا جایی که میشده سعیشو میکرده که در بهونه‌گیری‌های مهناز رو ببنده، که اونم فایده ای نداشته. به خواهرش میگه من چند ماهه که میدونستم و از آبروریزی جلوگیری کردم. میخواستم یه طوری باشه که کسی متوجه نشه که مهناز از زندگی من رفته بیرون. ولی تو با این کارت آبروی منو جلوی دوست آشنا و فامیل بردی. به عمه میگه من مهریه‌شو نداشتم که کامل بدم. که عمه اون موقع میگه آخه بنده خدا، وقتی که تو علنا مچشو بگیری که دیگه نباید مهریه بهش بدی. زنی که این کارو کرده که مهریه بهش تعلق نمیگیره. خلاصه که عمه میره دنبال طلاقه برادرشو، بدون هیچ حق و حقوقی مهناز رو طلاق میدن. دیگه وقتی مهناز طلاق میگیره، تازه حسام شروع کرده بوده به درد و دل کردن با خواهرش که من چند ماهی بوده که میدونستم اینا با هم رابطه دارن و رفت و آمد میکنن، ولی رفت و آمدم رو با سوپان قطع کرده بودم. ولی خب خودشون با هم تلفنی در تماس بودن و گهگاهی هم با هم بیرون میرفتن. چون یه موقع‌ها که من خونه بودم میرفتم از لب پنجره بیرون رو نگاه میکردم که ماشین سوپان رو جلوی در خونه میدیدم. همیشه دنبال یه موقعیت مناسب بودم که بدون آبروریزی این اتفاق بیفته. ولی با اومدن تو همه چیز به هم خورد. حتی گاهی وقتی مهناز خواب بود، توی خوابم اسم سبحان رو می آورد. خلاصه گذشت. بعد از جدایی مهناز و حسام مونده بود با یه نوزاد پسر که روی دستش بود و به ناچار عمه مجبور بود ازش نگهداری کنه. تا اینکه 7-8 ماه بعد مادر من که دختر خاله ناتنی پدرم بود و تو شهرستان زندگی میکردن رو برای پدرم انتخاب کردن. مادرم میگه اون زمان من ازدواج نکرده بودم، ولی حسام ازدواج کرده بود و یه بچم داشت. ولی خب موقعیت خوبی داشت، خونه و ماشین که داشت، مرد خیلی خوبی هم بود. منم قبول کردم. حتی اون روزا به هم گفت من نمیتونم برات عروسی بگیرم. که پدر و مادرم بهش گفتن ما برای دخترمون آرزو داریم، این دختر آخرمونه و دلمون میخواد عروسیشو ببینیم. وقتی که پدر و مادرم پافشاری کردن که باید عروسی بگیریم، حسام یه مقدار پول برای پدرم فرستاد و بهش گفت شما هر کاری دلتون میخواد و آرزوتونه بکنید. لباس بخرین، جشن بگیرین و هر طوری دلتون میخواد مهمون دعوت کنید. ولی من کاری به کارتون ندارم و فقط آخر شب میام و زنم و میبرم. حتی تو جشنتونم شرکت نمی کنم. بعدم گفت هیچ جهیزیه‌ای هم بهش ندید. هر موقعی که اومد هرچی خواست خودم براش میخرم. حسام وقتی که از مهناز جدا شده بود کل جهیزیه‌ش رو جمع کرده بود و داده بود براش برده بودم. وقتی حسام حرفاشو زد ما کارامونو کردیم و یه عروسی جمع و جور گرفتیم و آخر شبم حسام همونطوری که گفته بود اومد دنبالم و من رفتم خونه جدید و شروع به زندگی کردم. مادرم میگفت وقتی که من رفتم خونه حسام اصلا انگار نه انگار که من زنش بودم، انگار من یه همخونه بودم براش. از همون روز اول بچه‌شو آوردن و سپردن به من و گفتن ازش نگهداری کن.
رسما شدم پرستار بچه حسام. مرد خوب و سربزیر و مهربونی بود، ولی اصلاً کاری به کار من نداشت. روز اول که گذشت، فرداش حسام همونطوری که به پدر و مادرم قول داده بود که هرچی بخواد خودم براش میخرم، صدام کرد و گفت بیا بریم خرید، هرچی میخوای برات بخرم. منم بچه رو سپردم به خواهر شوهرم و با حسام رفتیم خرید. اون روز هر وسیله‌ای که میخواستم رو برام خرید و آورد، خودش همه رو مرتب چید. چند روز که گذشت، وقتی دیدم واقعا اصلا کاری به کار من نداره، بهش گفتم ببین حسام، اگه منو دوست نداری روک و راست به هم بگو، یا اگر هر چیز دیگه ای هست که من باید بدونم به هم بگو. من احساس میکنم خوشحال که نیستی، یه جورایی هم ناراحتی. حسام در جوابم گفت ببین، حالا که گفتی واقعیت رو بهت بگم، منم رو راست بهت میگم. من به خاطر این بچه مجبور شدم که به این زودی ازدواج کنم. اگه بچه نداشتم اصلا به این زودی ازدواج نمی کردم. حالم بده، اصلا نمیتونم باهات رابطه برقرار کنم. یه جورایی از همه خانوما میترسم. منو درک کن، یه فرصتی به هم بده تا بتونم این اتفاقات رو فراموش کنم، چون برای یه مرد خیلی سخت و سنگینه این اتفاقاتی که تو این مدت تو زندگی من افتاده. من میدونم تو دختر صبوری هستی و درکم میکنی. وقتی اون روز حسام با حرفاش آب پاکی رو ریخت روی دستم، دیگه حرفی نزدم و از روز بعد کار من شده بود توی خونه غذا درست کردن و مرتب کردن خونه و بچه داری. کاری به کارشم دیگه نداشتم. چند ماهی که گذشت، کم کم داشت یه جورایی به خودش میقبولون که همه مثل هم نیستن و من زنشم و باید درکم کنه. یه جورایی دلگرم شد به زندگی. از اون طرف چون صبحان پسر عموش بود، نمیشد کلن از یادش بیرون بره. بالاخره هر طوری بود اسمش تو خونه و زندگیمون بود. چند باری هم زنش خواست که بچه‌شو ببینه، ولی حسام بهش اجازه نمیداد. تا اینکه یه روز مهناز اومد با یه برگه از دادگاه. اون روز مهناز با صبحان اومده بود که صبحان پشت یه ماشین گرون قیمت نشسته بود و مهنازم با یه تیپ خیلی ناجوری از ماشین پیاده شد. من واقعا اون روز خیلی حرصم گرفت. پیش خودم میگفتم آخه چقدر این زن و شوهر بی‌آبروان، خجالت نکشیدن با هم اومدن جلوی این در خونه. خلاصه مهناز اومد و برگر رو داد و رفت. چند وقتی از این جریان میگذره که مادر من صاحب یه دختر میشه که الان خواهر بزرگ منه. اون زمان صبحان برای کارش از دست چک مهناز استفاده میکرده. چکایی که میکشیده به اسم مهناز بوده. بعد از اینکه یه مدت میگذره و مهنازم باردار شده بوده، این چکا برگشت میخوره و باقی کار میشه. وقتی که میبینه گرفتار شده، یه روز مهناز رو میذاره و فرار میکنه. هیچ کس هم از جاش با خبر نبوده. چند روزی که میگذره، طلبکارا که میبینن خبری از صبحان نیست شکایت میکنن و صاحب چکا که مهناز بوده رو میندازن زندان. مهناز میره زندان و تا 8 ماهگی تو زندان میمونه. بعد از اون پدر و مادرش که میبینن دخترشون تحت فشاره، میان برای سند میذارن و مهناز میاد بیرون تا بچه به دنیا بیاد. وقتی که پدر و مادرش سند میذارن تا دخترشون از زندان بیاد بیرون، اون برادر ناتنیش که از اولم با مهناز میونه خوبی نداشته، وقتی جریان سند رو میفهمه
اعتراض میکنه به پدر و مادرش که چرا شما باید سند میذاشتید براش که بیاد بیرون. پدر و مادرش کلی التماسش میکنن که فعلا چند ماهی رو تحمل کن، هر وقت که بچهش به دنیا آمد دوباره سند رو پس میگیریم و برمیگرده زندان. وقتی بچه به دنیا میاد بچه میمونه پیش پدر و مادرش و دوباره مهناز برمیگرده زندان. صبحانم چند ماهی بوده که آب شده بوده و رفته بوده تو زمین و هیچ کس هم ازش خبر نداشته. یه مدت که میگذره وقتی طلبکارا میبینن که از صبحان خبری نیست و زنش هم تو زندانه و هیچ کاری از دستش بر نمیاد، خیالشون راحت میشه که با زندان کردن این زن آب از آب تکون نمیخوره، دلشون به حالش میسوزه و رضایت میدن. چند نفری هم که بدهیاشون کمتر بوده و راضی نبودن که رضایت بدن، پدر مهناز به هر سختی که بوده یکم از بدهیاشون رو جور میکنه و ازشون رضایت میگیره و مهناز از زندان میاد بیرون. وقتی که مهناز میاد بیرون موقعی بوده که برادر ناتنیش میخواسته خونه رو که پدر و مادرش زندگی میکردن رو بازسازی کنه. رفته بوده و به نام خودش وکالت گرفته بوده که کارای خونه رو انجام بده. مهناز جایی برای رفتن نداشته. از برادرش هم میترسیده که بره پیش پدر و مادرش. مونده بوده که باید چیکار کنه. برادرش هم وقتی که وکالت اون خونه رو گرفته بوده قصد کرده بوده وقتی که خونه ساخته شد خودش کامل اون خونه رو برداره و نه به پدر و مادرش چیزی بده و نه به مهناز. پدر و مادرش رو اول یه اتاق اجاره میکنه و چند ماهی میبره اونجا تا اینکه یه طبقه از اون ساختمون که آماده میشه اونا رو میبره تو اون یه طبقه، ولی بهشون میگه که حق ندارین مهناز رو اینجا راه بدین. اون زمان و با اون موقعیت و از اوضاع مهناز خیلی بد و غیر قابل تحمل شده بوده، تا اینکه وقتی مهناز تو این وضعیت قرار میگیره میره و با یه مرد سن و سالدار ازدواج میکنه که هم باید از خودش نگهداری میکرده و هم یه جورایی کارگر بچه هاش شده بوده. مهناز به خاطر یه لقمه نون باید خودش و دخترش تو خونه اون پیرمرد زندگی میکردن. یه چند سالی به سختی و به همین منوال میگذره تا اینکه اون پیرمرد فوت میکنه. مهناز مجبور میشه که با بچهش از اون خونم بیاد بیرون. اون زمان پدر مهنازم فوت میکنه و برادرش میگه من نمیتونم از مادرمون نگهداری کنم و مادرشو میذاره سرای سالمندان. چون برادرش خونه رو به نام خودش زده بوده دیگه نه مهناز نه مادرش هیچ حق و حقوقی نداشتن. مهناز یه اتاق اجاره کرده بوده و با بچهش اونجا زندگی میکرده. پدر و مادرم از شرایط مهناز با خبر بودن که داره توی اتاق مستاجری با دخترش زندگی میکنه و کارگر مردمه. اون زمان مادرم منم به دنیا میاره و دیگه 2 بچه پشت سر هم داشته. خودشم خیاطی میکرده و تو کار خونه مشکل داشته. به خاطر همین از مهناز میخواد که بیاد و تو کار خونه بهش کمک کنه و مهناز از اون به بعد به عنوان کارگر میاد تو خونه ما. اون زمان ما خیلی کوچیک بودیم و متوجه خیلی چیزا نبودیم، ولی حالا که فکر میکنم میفهمم که پدرم چه مرد بزرگواری بوده که با اینکه انقدر اون زن بهش بد کرده بوده ولی بازم بهش کمک میکرده و مادرم چه مهربون و باگذشت بوده که اون زن رو تو خونش راه میداده.
مادرم تعریف میکنه که یه موقع ها حسام به هم میگفت وقتی میبینم اینجا داره خونه رو تمیز میکنه یاد اون روزایی میافتم که چقدر با هم جر و بحث میکرد و از همه چیز ناراضی بود. هرچقدرم بهش میگفتم زن خونه داری، بچه داریم، بشین زندگی تو بکن و راضی باش، در جوابم میگفت آخه این خونه است. به این میگن خونه؟ این خونه بخوره توی سرت، ارزونی خودت، لیاقت تو اینه، لیاقت من خیلی بیشتر از ایناست. دیگه آخراشم جوابمو میداد که صبحان اگر من بخوام برام قصد تهیه میکنه، فقط کافیه من اراده کنم. حالا فکر میکنم که چطور زمونه برگشت و محتاج همین خونه شد که باید حق کارگری بگیره. ناراحتم. مهناز چون از حق کارگری بیشتر میگرفت و پدر و مادرم هواشو داشتن ترجیح میداد که تو خونه ما کار کنه. دخترشم آناتا بیشتر روز پیش ما بود که ما صداش میکردیم آنا. مادرم هر موقع برا ما چیزی میخرید یا لباسی میدوخت برای آنا میدوخت. حتی اگر جایی هم میرفتیم با خودمون میبردیمش. اون زمان ما از این ماجراها و اتفاقایی که بین مهناز و پدرمون افتاده بود خبر نداشتیم. بعدها متوجه شدیم که اونم عمه هام برامون یه چیزایی دست و پا شکسته تعریف میکردن که بالاخره یه روز مادرم همه جریان رو برامون تعریف کرد. عمه هامون زمان با اومدن مهناز تو خونمون خیلی مخالف بودن. مادرم میگفت اون زمان چون عمه‌هات زیاد مخالفت میکردن منم یه جورایی دلچرکین شده بودم. یه موقع‌ها دقت میکردم که ببینم چطوری با هم برخورد میکنن. مثلا یه روزایی که کار پدرت زودتر تموم میشد و میومد خونه که هنوز مهناز نرفته بود خیلی به رفتاراشون دقت میکردم که میدیدم اصلا تو صورت هم نگاه هم نمی کنن. چند سالی بود که مهناز تو خونمون کار میکرد که پدرم یه خونه خرید. یه نیم طبقه بالای اون خونه بود که وقتی که رفتیم مادرم از مهناز خواست که بیاد توی اون نیم طبقه زندگی کنه که هم راهش به ما نزدیک تر باشه و هم نخواد پول اجاره خونه بده. وقتی مادرم جریان رو برام تعریف میکرد ازش پرسیدم مامان شما نمی ترسیدین که بابا یه موقع یه فکرایی به سرش بزنه؟ مامانم میگفت نه، من انقدر به پدرت اطمینان داشتم که حتی اگر تو خونم تنها بودن خیالم راحت بود. همون اوایل که عمه‌هات مخالفت میکردن ولی هرچی من دقت میکردم چیزی تو روابطشون نمیدیدم. پدرت اصلا اهل این حرفا نبود. آنا اون زمان برا ما شده بود مثل خواهر. روزا با هم بازی میکردیم و با هم مدرسه میرفتیم. من دیگه 14-15 ساله بودم که مهناز مریض احوال شد. آنا تقریباً 12 سالش بود و دیگه مهناز نمیتونست کار کنه. به گوش برادرش که رسید انگار که چند سالی گذشته بود و دلش به رحم اومده بود یکم از اون مقدار حقی که داشت رو بهش داد که تونست با اون یه خونه بگیره و از خونه ما برن. برادرشم به خاطر این چند سالی که کوتاهی در حق خواهرش کرده بود اول قبول کرد که تمام خرج و مخارج دکتر و دعوای مهناز رو بده. چند ماهی که داد و دید خرجش زیاده یه روز گفت دیگه کافیه، من بیشتر از این نمیتونم بدم. مهناز خرج دارو و دعواش خیلی زیاد بود و نمیتونست داروهاشو فراهم کنه. بازم مادرم هر طوری بود و هر طوری میتونست کمکش میکرد. هر چند وقت یه بار میرفت و یکم براش پول میبرد.
آنام که خیلی به ما عادت داشت زیاد می اومد خونه ما و می رفت. 4 سالی هم اینطور گذشت و آنا دیگه 16 سالش شده بود. یه دختر خیلی خوشگلی بود که شبیه مهناز شده بود. اون روزا به گوش صبحان رسیده بود که دخترش بزرگ شده و تو این وضعیت داره زندگی میکنه. به خاطر همینم یه روز به یکی از دوستای قدیمیشون پیغام داده بود که به مهناز بگو که دخترمو بفرسته بیاد. صبحان رفته بود تو یکی از کشورهای اروپایی زندگی میکرد. آدرس اینستاشو داده بود به اون رفیقش که بده به آنا که با هم در ارتباط باشن. آنا به این صورت با پدرش ارتباط داشت و گاهی هم عکس‌ها و فیلمای پدرش رو به ما نشون میداد که الحق و الانصاف یه مرد خوشتیپ و خوش قیافه و جا افتاده‌ای بود که با اینکه میان سال شده بود ولی هنوزم زیبایی زیادی داشت. وقتی آنا عکساشو به مهناز نشون میداد و میگفت ازم میخواد که برم پیشش، مهناز میگفت این همه سال سراغ ما رو نگرفته و تو اون وضعیت رهامون کرده و رفته. حالا یادش افتاده که یه دختر داره و میخواد با این همه سختی و زحمتی که برا دخترم کشیدم دخترم رو ازم جدا کنه. مهناز خیلی از این بابت ناراحت بود. میگفت این همه سال ما رو رها کرده و رفته و نگفته شما مردین و موندین و چیکار میکنین. حالا که دیده دخترمون از آب و گل در اومده و بزرگ شده یادش افتاده یه دختری هم داره و میخواد بچه‌مو ازم جدا کنه. اینطور که صبحان با دخترش صحبت کرده بود گفته بود مادر تو اصلا قابل اعتماد نبود. برو بهش بگو تو با پسر عموی من که اینقدر پسر خوبی بود و اینقدر عاشقت بود نساختی. به خاطر من رهاش کردی و بهش خیانت کردی. حتی به آنا گفته بود مادرت منو اغفال کرده و همش تو گوش من میخونده که من تو رو دوست دارم و اصلا هیچ حسی به حسام ندارم. حتی اگر تو هم قبول نکنی که با هم ازدواج کنی من از حسام جدا میشم و میرم با یک کس دیگه ازدواج میکنم. من کلا تصمیم خودم رو گرفتم و میخوام ازش جدا بشم. همش از حسام بدگویی میکرد و التماسم میکرد که باهاش ازدواج کنم. منم اشتباه کردم. خام شدم و باهاش ازدواج کردم. بعد از اون چند ماهی که گذشت دیدم نه اصلا حساب حسام نیست. دیگه سر و گردنش برای خیلی ها میتپید. با منم که انقدر ادعای عشق و عاشقی میکرد و میگفت عاشقمه، بعد از یه مدت دیدم داره برای کسای دیگم سر و گردن میاد. اصلا مادرت قابل اعتماد نبود. آنا که اومد و حرفای صبحان رو به مهناز انتقال داد، مهناز گفت دروغ میگه. من اگر چنین زنی بودم که صبحان میگه بعد از زندان رفتنم اینقدر بدبختی نمیکشیدم. اینقدر نمیرفتم کارگری خونه های مردم رو بکنم. خیلی راحت میتونستم برم سراغ یکی دیگه و ازدواج میکردم. این حرفا بین مهناز و صبحان رد و بدل می شد و ما هیچ قضاوتی نمیتونستیم بکنیم. مادرم هم می گفت قاضی خداست، ما نمیتونیم هیچ قضاوتی بکنیم. ولی آنا طفلی این وسط گیر کرده بود و نمیدونست حرف کدومشون رو قبول کنه. کلن روحیش داغون شده بود و نمیدونست چه تصمیمی برا زندگیش بگیره. از یه طرف نمیتونست مادر مریضشو که یه عمر زحمتشو کشیده و زندگی و جوونیش رو به پاش ریخته با کارگری تونسته اونو بزرگ کنه رو رها کنه، یا اینکه نمیتونه زندگی راحتی رو که پدرش میگفت
اونور برای ساخته و در انتظارشه رو از دست بده. به خاطر همین که وسط پدر و مادرش و موقعیت خوب اونور مونده بود، یه شب اومد خونمون و به پدر من گفت عمو تو رو خدا شما بگو کی مقصره. پدر من گفت آنا جون من که پیششون نبودم که بدونم کی مقصره. این حرفاییم که الان داره رد و بدل میشه بینشون، واقعا من نمیدونم چی قضاوت کنم که کی مقصره و کی راست میگه و کی دروغ. از نظر من هر دوشون مقصرن. هم مادرت که با وجود اینکه شوهر و بچه داشت خیانت کرد، هم پدرت که من بهش اطمینان کرده بودم و تو خونم راهش داده بودم، از محبتم سوء استفاده کرد و اونم بهم خیانت کرد. ولی به نظر من تو مادرتو رها نکن. فقط برو به پدرت پیشنهاد بده که اگر منو دوست داری و میخوای راحت زندگی کنم خرجی منو بده. اینطور که داری میگی پدرت وضع مالیش خوبه، میتونه بهت کمک کنه، ولی اگه بری مادرت اینجا بیکس و تنها میمونه. آنا به حرف پدرم گوش کرد. رفته بود و به صبحان گفته بود که صبحان یه چند وقتی دیگه جوابشو نمیداد. مادرم یه روز از طرف پدرم زنگ زد به صبحان و تلفنی با صبحان صحبت کرد. به صبحان گفته بود شوهر من نمیخواد باهات صحبت کنه، ولی به من گفته که بهت بگم دخترت اینجا درآمدی نداره و یه دختر جوونه که به خاطر وضعیت مالی بد تو موقعیت بدی میفته. اگه برات مهمه و میخوای بعد از سالها وظیفه پدریت رو انجام بدی، بیا در ماه یه مقدار در نظر بگیر و به دخترت بده. بعدم گفته بود در مورد مادرشم دیگه خودت میدونی، ولی آنا دخترته و وظیفته که هر طوری میدونی ازش حمایت کنی. بعد از تماس مادرم صبحان هر ماه یه مقدار پول برای آنا میفرستاد، ولی خب خرج دعوا و درمون مهناز خیلی زیاد بود. یه مدت گذشت و آنا دیگه 18 ساله شده بود و دیپلمش هم گرفت. صبحان بهش گفته بود من کاراتون رو انجام میدم که با مادرت بیاین اینجا. وقتی صبحان گفته بود من کاراتون رو انجام میدم که با مادرت بیاین اینجا، آنا و مهنازم کاراشون رو کردن که برن. روزای آخری که میخواستن برن، یه روز مهناز تلفن کرده بود به مادرم و گفته بود من یه روز میخوام بیام اونجا و باهاتون صحبت کنم. هم میخوام با شما صحبت کنم هم با حسام. اون روز که مهناز اومد با پدر و مادرم صحبت کنه، آنا رو با خودش نیاورده بود. مادرم هم که دید آنا نیست به ما گفت برید تو اتاق که اینجا نباشید. ما رفتیم تو اتاق، ولی صدای مهناز رو میشنیدیم. انقدر گریه میکرد که نمیتونست صحبت کنه. اول از پدرم حلالیت خواست. بعدم به مادرم گفت من ناچارم که برم. پول و موقعیتی که اینجا ندارم. دخترم هم به خاطر من اینجا مونده. اگه بمونه که زندگیش تباه میشه. اگرم بخواد بره که من تنها و بیکس میشم و از اون طرفم نگرانشم که اونور دنیا داره چی کار میکنه. من به خاطر دخترم و آیندهش میخوام برم. راستش رو حرف صبحانم نمیتونم خیلی حساب کنم. اصلا نمیدونم موقعیت ما از طرف صبحان تا چه اندازه تعمیم میشه، ولی هرچی باشه و هر اتفاقی برام بیفته همه رو میبخشم به خوشبختی و آرامش دخترم. مهناز اون روز به مادرم گفت من اون چند سالی که هنوز صبحانی در میون نبود و من با حسام زندگی میکردم، میتونم به جرئت بگم بهترین روزای عمرم بود. انقدر این مرد مهربون و دلسوز بود
که تمام این سالها وقتی یادم میفته که چطور قلب این مرد مهربون رو شکستم، میگم حقمه که تمام این سالها انقدر عذاب کشیدم. من قدر چنین مردی رو ندونستم. اون چند سالی که با صبحان زندگی میکردم همش برام سرکوب بود. چشمش همش دنبال این و اون بود. ولی من چاره ای نداشتم و به خاطر آبروم و اشتباهی که مرتکب شده بودم راه برگشتی نداشتم. صدام در نمی اومد و با سیلی صورتم و سرخ نگه می داشتم. یه موقع ها حتی التماسش می کردم که یکم بهم توجه کنه. قهر می کرد، ناز می کرد، از خونه می رفت و من با التماس برش می گردوندم که آخرشم کلاهی که سرم گذاشت همون چکا بود که بهم گفت اگر واقعا منو دوست داری و عاشقمی باید قبول کنی که من چکا رو به نام تو بگیرم. منم که چاره ای نداشتم قبول کردم و گفتم باشه بگیر، که آخرشم اون بدبختی رو برام رقم زد. هر بارم بهم میگفت اگر میخوای باهات بمونم و طلاقت ندم باید اجازه بدی که با خانمای دیگه هم رابطه داشته باشم. اون موقع با خودم میگفتم من دارم تقاص پس میدم، تقاص اذیتامو که انقدر حسامو اذیت کردم و الان دارم پس میدم. بعدم به مادرم گفت امروز فقط اومدم که از حسام بخوام که منو حلال کنه، که حداقل اگر دنیای دیگه ای هم هست تو اون دنیا دیگه عذاب نکشم. من و خواهرم که از تو اتاق صحبتهای مهناز رو میشنیدیم انقدر دلمون به حالش سوخت که جلوی گریه‌مون رو نمیتونستیم بگیریم. پدرم هم بهش گفت خیالت راحت باشه، من خیلی وقته که فراموش کردم. مهناز با شنیدن جواب پدرم انگاری خیالش راحت شده باشه بلند شد و خداحافظی کرد و رفت. وقتی که رفت ما از اتاق اومدیم بیرون. وقتی که اومدیم مادرم که هنوز داشت گریه میکرد. پدرم هم رنگ به صورت نداشت و مشخص بود با حرفای مهناز چقدر حالش بد شده. مهناز و آنا روز بعد رفتن. آنا خیلی ناراحت بود چون فقط ما رو داشت تو این دنیا. ما با هم بزرگ شده بودیم و مثل خواهر بودیم برا هم. خیلی برا هممون سخت بود اون جدایی. ولی خب بهترین راه برای ادامه زندگی آنا همین راه بود. وقتی که رفتن هر از گاهی از حال هم با خبر بودیم. چند سالی که گذشت یه روز با خبر شدیم مهناز به رحمت خدا رفته و تو وصیتش گفته بود وقتی که از دنیا رفتم منو برگردونین ایران و به خاک بسپارین. وقتی که موضوع رو به برادرش گفتن برادرش گفته بود من نه چنین هزینه ای دارم و نه دلم میخواد این کار رو بکنم. این شد که مهناز رو همونجا و تو غربت به خاک سپردن. آنا درسشو خوند و وکیل شد. یه چند سالی هم هست که ازدواج کرده و به تازگی صاحب یه پسر شده. دوستان عزیز، من اینجا خواستم از مهربونی و گذشت بگم که وقتی که ما بزرگتر شدیم و جریان رو از زبون پدر و مادر و عمه هام شنیدیم، وقتی خودم رو تو موقعیت مادرم قرار میدم پیش خودم میگم اگر من زنی بودم که شوهرم با این زن بوده و عاشقش بوده و دوستش داشته و همه میدونستن، اگر الان بخواد بیاد و تو خونه ما رفت و اومد کنه من اصلا راضی نمیشم. ولی مادر من با گذشت و مهربونی که داشت چندین و چند سال هوای این خانم و دخترشو داشت و حتی زمانی که میخواست بره و اومده بود حلالیت میخواست کلی از مادرم تشکر کرد که شما چندین سال مثل یه خواهر زیر بال و پر منو گرفتی و نذاشتی بیشتر از این خجالت زده دخترم بشم.
خلاصه که این گذشت و فداکاری که من از پدر و مادرم دیدم برام خیلی قابل احترامه و خواستم برای دوستان شما بگم. منم تشکر میکنم از پریای عزیز که این سرگذشت پر از تجربه رو با ما به اشتراک گذاشتن. اگر شما هم دوست دارین سرگذشت و تجربه خودتون رو با دوستان به اشتراک بگذارید، با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشید. اگرم به سرگذشت‌های واقعی دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت سرگذشت جدیدی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودید. شما را به خدا می سپارم.